This talk is about the command, you shall not envy anything that belongs to your neighbor. صحبت امروزمون راجع به این دستور حسادت نکردن به چیزیه که همسایه‌مون داره. This means setting your heart on something someone else has. این به این معنیه که قلبمون و ذهنمون رو جوری قرار بدیم که هیچ وقت حسادت نکنیم به چیزی که کسی داره. If we loved them, we would be happy they had something good. اگه واقعا دوستشون داشته باشیم خیلی خوشحال می شدیم که داشته باشن چیزایی که یا میخوان دارن یا دارنشون. And not want it for ourselves. و برای خودمون هم نخواهیمشون. Few parents envy their children's possessions. خیلی بچه‌های کمی هستن که حسادت میکنن به جایگاه پدر مادرشون. Envy leads to jealousy and bitterness. حسادت خیلی جایگاه کمتری داره نسبت به حسود بودن یا جایگاه کسی دیگه ای رو خواستن. And it was the cause of the first murder recorded in the Bible. و دلیل اولین قتل که توی کتاب مقدس به ما گفته شده همین حسادت هستش. Cain killed his brother Abel because he envied him. و همونجوری که میدونید هابیل رو کشت توی عهد عتیق. If someone feels themselves better off than others, و اگه کسی احساس بکنه که از چیز دیگه ای رو که کسی دیگه ای داره از مال خودش بهتره، they become selfishly proud. و اون آدم به مرور زمان احساس میکنه و یه غروری به خودش میگیره. But if they feel worse off than others, و اگه احساس بدتری داشته باشه، they become selfishly envious. احساس میکنه که این یه حسادت رو برای شما به مرور زمان ایجاد میکنه. Envy is a totally selfish attitude. حسادت یک صفت گناهی قشنگ، دقیقاً میشه به این معنا بگی. It actually motivates a lot of what goes on in the world. حسادت باعث میشه که انگیزه این دنیای اطرافمون رو، یکی از اتفاقاتی که تو دنیای اطرافمون میفته دلیل اصلیش به خاطر حسادتی که تو دنیا هست. As people and countries try to keep up with one another's possessions and achievements. برای مثال مردم‌ها یا دولت‌هایی که توی دنیای امروزیمون می‌بینیم که اثر حسادت یا صفت داخلی حسادتی که دارن میخوان تمام موفقیت‌هاشون رو در سطح بالای نگه دارن. If my friend has the latest mobile phone, I should have it also. به عنوان مثال اگر یکی از دوستان من آخرین گوشی همراهو داره، منم باید همچین گوشی رو داشته باشم. Or if they're wearing the latest fashion, I should wear that also. اگر آخرین مد رو میپوشن، منم باید آخرین مد رو حتما بپوشم. It is an endless striving. این یک تلاش بیپایانه. Because there is always someone else better off in some way. به خاطر اینکه همیشه یه شخصی هست یا یه چیز دیگه ای هست از چند روش یا از چند طریق از ما بهتر باشه یا چیزهای خیلی بهتری از ما داشته باشه. Even when we have everything we need, حتی موقعی که ما همه چیزی که لازم داریم داشته باشیم، we can still imagine that other people are somehow better off. بازم تو موقع میتونیم تجسم بکنیم که وای شاید کسی دیگه یه چیز بهتری از ما داشته باشه. God made Solomon the wisest man. خداوند سلیمان رو برای این هم فرستاد که And he called all this striving in the world meaningless. و به سلیمان که باهوشترین آدم روی زمین بود گفت که تمام دنیا بی‌معنی هستش. He said it was like chasing the wind. مثل این میمونه که شما بخواید به دنبال باد بدوید. Running after something, but when you think you've got it, you've got nothing. و به دنبال چیزی برید که وقتی به دستش میارید و فکر میکنید داریدش، مچتون که باز بکنید میبینید توی دستتون نیست و دستتون رفته. He said whoever loves money never has enough.
و میگه که اگه شما چیزی رو خیلی دوست دارید مثل پول، هیچ وقت ازش به اندازه کافی نخواهید داشت. And people in the richest countries are still not content. و حتی شخصیت‌ها و افرادی که توی ثروتمندترین کشورها زندگی میکنن و بیشترین ثروت رو دارن هیچ وقت پر نمیشن از اون ثروت رو. And even the richest businessmen still chase after more money. حتی بزرگترین سرمایه‌دارا و بزرگترین مردای تجارت هم باز هم به دنبال پول هستن. There is an English saying. یک ضرب المثل انگلیسی هست. The grass always looks greener on the other person's side of the fence. که میگه که چمن‌های اون ور فنس که مال همسایه است همیشه سبزتره. When we look at other people's things, they look better to us. وقتی به چیزایی که دیگران دارن نگاه میکنیم احساس میکنیم که از مال ما خیلی بهتره. Until you go to the other side of the fence. اینا تا زمانیه که شما برید اون سمت فنس و به زمین همسایه‌تون برید. And then you see all the problems and disadvantages close up. و میبینید که همه این مزیت‌ها و این چیزایی که همسایه‌تون داشته بسته میشه و میبینید که چیز خاصی نبوده. Then you realize you weren't so badly placed on your side of the fence. و شما میبینید که واقعا توی زمین بدتری هستید نسبت به اون سمت حصارها. And of course the people on both sides both think the grass looks greener on the other side. و دقیقاً دو سمت حصارها، مردمی که آدمایی که دو سمت حصار هستن جفتشون فکر میکنن که این سمت حصار خیلی سبزتره چمن. All this leads to envy. اینا همه ما رو راهی میکنه به سمت حسادت. Unlike murder, adultery and stealing, برعکس زنا کردن، قتل یا دزدی، envy is an attitude of your heart, not an action. یک حسادت کردن یا حسود بودن یک صفت داخلیه که به حرکت یا چیز عملی نیست. So God is showing us that he looks on the heart. و این خداوند در درون قلب ما قرار داده. And that our inner attitudes are also sinful. که به ما میگه که حتی صفتهای داخلی ما میتونه باعث بشه که ما گناه بکنیم. Not just what we do. نه فقط اینکه بخوایم چیزی رو انجام بدیم یا کاری رو بکنیم. God wants us to be content with what we have. خداوند میخواد که ما قانع باشیم با چیزی که داریم. In bad times as well as good. تو شرایط بد، حتی بنظر دورانی که چیزهای خوبی داریم و همه چی داریم. And to trust him with what he has given us. و اعتماد بکنیم به همه چیزایی که به ما داده. This will bring us great peace if we remain content. واقعا اگه قانع باشیم یک صلح بزرگ به ما میده. And is a wonderful blessing as we trust God. یک برکت شگفت انگیزیه وقتی به خداوند اعتماد میکنیم. But we need to get the power to do this. ولی ما احتیاج داریم به قدرت خداوند تا این کار انجام بدیم.